سلام دوستای نازنین. ریکارد شویده. سلام دوستای نازنین، خدا کنه جور و سلامت باشین. یکی از کسایی که تازه دیگه از بیرون از کشور آمده، امروز یک مصاحبه اختصاصی داریم انشالله که تا بچه ما از بیرون از کشور نامدیم. تو چی میگی؟ از من کجا دیوانه نیستم، از خانه خود آمدم. خب مرا مشناسی؟ والا نه نمیشناسم. رفت آمد که چرا نباشه چی بشناسیم؟ نمیشناسی؟ رفت آمد که نباشه از چی بشناسیم او بیادر. از کجا آمدی خودت؟ ما خو 18 سال در بلژیم تیر کردم. خب تازه از بلژیم مرا دیپورت کرد، بزرگ کشید. خب بدل خود نامدی دیگه. یا لیج سارندوال مقرر شدم. خب بخیر. باز وظیفت خوب است، ماش میرسه. سر هر کسی خود اعلام میکنم، پتکه میکنم، فهمیدی نه قصاب ماندیم نه زرگر تو نرواری سراری که میرم. بچی که اینجا قانون مانون نیست. خو نه توبر معلوم است، نه مسلکی معلوم است. دیگه هر کس سارندوال است، فهمیدی. اول خوار چی میکنیم؟ یک ویدیوی تا دیدیم که اشتکا چی کار داری؟ خیال اشتکا خط ما چی کار دارم؟ خود تو میری پیش اشتکا که ایرا مشناسی و چرا پدرش مرده؟ ما چه خبر که مرده؟ چی خدمت کرده؟ حتما موتر زده شده. تلفن تو بند کن. نه دوستا دیگه مصاحبه نمیکنه. چی بگویم دیگه؟ خیر باشه.